امروز قرار غذای کرمانی بخوریم. آماده ای؟ بجک بریم. خب بچه‌ها خوش اومدید به یه قسمت جدید از پیدا کردن بهترین غذای ایران. این لیستمونه. بله. غذاهای برتر استان‌های مختلف. به به. خب کرمانشاه صدر جدول. اصلا کرمانشاه رو کسی فکر نکنم بتونه بیاره پایین آقا گروه. امروز داریم سر میزنیم با استان زیبای کرمان. به. من تا حالا نرفتم کرمان. شما رفتی؟ من یک بار رفتم. رفتی جدی؟ بله. من خیلی بچه بودم ولی خب رفتم. پدر بزرگ میام کرمانی هستن. فکر می‌کنم مادر بزرگشون بودن. پدر بزرگ. مادر بزرگم شمالی. تو ماشین گفتیم نگفتیم مادر. پدر مادر. آها پدر مادر جاگه گفتیم مادر بزن. چطور بود کرمان در اون یک تجربه؟ اصلا یادم نمیاد. من طفلی بیش نبودم. من رو فقط با خودشون بردن. کلماتی کرمانی بلد نیستی؟ مثلا من به جک بریم و بلد بودم. هاردار و واردار خودتون باشید. خلاصه امروز غذای کرمان رو با هم می‌خوریم و بهش امتیاز میدیم. ببینیم میتونه جای کرمانشاه صدرنشین جدول بگیره. بیارید بخوریم ببینیم چیه. خب میاد غذای اولمون بگو چیه؟ غذای اولتون اسمش هست آش اوماچو. یه آش سنتی کرمانیه که بیشتر زمستونا میخورن نه تو گرما. با تره، گیشنیز، جعفری، عدس، کشک و پیازداغ درست میشه و حسابی مقویه. قدیمی ترا میگن اگه سرما خوردی یه کاسه آش اوماچ حالتو خوب جا میاره. اوماچه اسمشو دوست دارم. اوماچو بزنیم. بریم با هم یه اوماچو بزنیم. احساس می‌کنم مال ژاپن بوده. فکر نمی‌کنم برای کرمان بوده باشه. اسم اوماچو اسم خیلی ژاپنیه. چون بچه‌ها موقعی که سرما می‌خوردن اینو می‌خوردن خیلی نوستالژیه. غذای نوستالژیه براش. چه باحال. قبل از اینکه بخوریم اینو بگم که همه غذای خفن امروز رستوران بمب شازده که تخصصی غذای کرمانی درست می‌کنه اینجا تو ونکوور، نورث ونکوور. واسه هم درست کردن، زحمتش کشیدن. این ظرفا هم مثل که از خود کرمان آوردن. کلاً واسه هم تعریف کرد که اینا رو با دست تو کرمان ساختن آوردن و کلاً خیلی آدمای باحالی بودن. حتما بهشون سر بزنید اگه غذای کرمانی دوست دارید. خب بریم شروع کنیم. شما اول برمی‌داری؟ شما اول برمی‌داری؟ یه چیزی داده اینا نمیدونم چیه. اینا رو بندازم تو. اونا رو نپرس دیگه بنداز. کشک فکر کنم نه؟ یا در قالب قرقروت میده یکم. قرقروت همون کشکه. بیا. ریختی توی کاسه اصلی. گفتم بر تو باشه اون ورش قایمش کنم اون زیر وسط. من هیچ پیش‌فرضی از کرمان ندارم. خیلی دوست دارم که بیشتر دربارش بدونم ولی مثلا نرفتم تا حالا. منم نرفتم هیچ. دوست کرمانی هم نداشتم فکر کنم. کی کرمانی بلدی تو که بابا بزرگ کرمانی بود؟ نه فقط به اون میگفتن تصدقت برم بابا. تصدقت برم بابا؟ چه قشنگ. بریم؟ بفرمایید. شکل آشه دقیقاً قیافش. آره خیلی به آش نزدیکه. مزه آشم میده. فقط یه ذره نعنایی تر خیلی. یعنی در حد یه خمیر دندون نعناییه. ولی نه بد. خمیر دندون نه منظورم میگه خیلی نعناست توش. خیلی یهو بهم ورود کرد نعناش. سبکتر از آش خیلی به نظر من. آش مزه سنگینی داره. این نعناش احساس میکنم مزهش خیلی تابستونیه. همون دقیقاً اصلا مزهش تابستونی ترین چیزی که خوردمه. قشنگ مزه انگار خنکت میکنه نعناش. انقدر که نعنایی و خنک و خوبه. حالا نمیشه خوبه. یه ترشی هم داره توش یا به خاطر قرقروت منه. فکر کنم به خاطر قرقروت تو که اونقدر ترشه. خیلی ترش نیست ولی یه تهمزه ترشی هم داره. من خیلی راضیم از این. نه؟ خیلی جالبه. من تا همچین مزه‌ای نداشتم. خیلی برام باحاله که یه غذایی می‌خوریم که تا حالا همچین مزه‌ای نخوردیم بعد تو کشور خودمونم هست. چون همیشه آدم فکر می‌کنه که اینم قرار مزه بقیه آشا رو بده. نه یه مزه جدیدی میده. خب میاد غذای بعدی اون چیه؟ اسم این غذا هست تنبلو. همون کشکل جوشه که بهش گوشت اضافه میکنن میشه تنبلو. توش گردو کشکل جوش چیه؟ یعنی چی وایسا یه ثانیه کرده. همون کشکل جوشه که مثلا کشکل جوش من نمیدونم کشکل جوش مال فرانسه است. کشکل جوش لژو گردو و کشک و سبزیجات معطر و سیر و اینا قیافش جالبه. بهش گوشتم اضافه کردن شده تنبلو. مخصوص ظهرای تابستان مثل الان. ما از ظهر
زمستون، الان اومدیم به ظهر تابستون. اسمش تنبلوه، خیلی دوست دارم. احساس کنم مثلا ظهرا میخوابیدن. به خاطر اون تنبلو یا به خاطر اینکه مثلا غذای تنبلیه که درستش کنه، مثلا آسونه درست کردنش، نمیدونستم. فکر نمی‌کنم آسون باشه. شما اینو نمیشه کشید راحت. چه یه رنگ دیگه شد. چقدر به قول شیرازی‌ها میگن چقدر روه. بذار بچه‌ها ببینن، وقتی همش میذارم یه رنگ دیگه میشه. چقدر چیه؟ روه. آره. کشکشه؟ آره یه رنگ دیگه شد. کشکل جوشش اینه. کشکل جوشش زد بیرون. من چجوری اینو بکشم؟ من نونمو میخوام بذارم توش این شکلی. برنامه نه وایسا، بعد میخوام بکشمش. میخوام بکشمش. میخوای یلش کنم؟ من دیگه زدم تو شیراز. یعنی برات اینطوری منم میریزم. وایسا. خب مرسی. عالیه. خب دست شما درد نکنه. واسه خودت هم یله کن حالا. خب چجوری بخوریم؟ همینجوری مثل سوپ دیگه. چرا یه جوری رفتار میکنی انگار سوپ دیگه؟ چه مزه جالبی داره. خیلی کشکیه مزهش، نه؟ یعنی کشکش خیلی غالبه. همش زدی از رنگش یه ذره مشخص بود. کشکش گردوش قشنگ زیر دندون میاد، خیلی دوست دارم. من خودم خیلی علاقه به کشک ندارم. اینم خیلی کشک غالبه، ولی اون گردوشو دوباره اون سبزیات معطرشو گوشتشو زیاد نمیفهمم. من فکر نمی‌کنم این گوشت چرخکره داره، درسته؟ چون که گوشتش فکر کنم خیلی مثل هم اندازه خودم اون گردوهاست، یعنی خیلی ریزه. کمش کردم. خوشمزه است خیلی. کشک دوست داشته باشی این غذا رو خیلی خوشت میاد. یعنی این غذا واسه کسایی که کشک دوست دارن پرفکته. من خیلی دوست دارم. تو کشک خوشت میاد؟ پس این باید خیلی حال کنی باشی. میدونم من دارم میخورم. نوش جونه. مرسی. عالیه. واقعا به درد یه ظهر گرم تابستونی میخوره. آره میخوره. به اینو بخوری بخوابی بهش میخوره. نمیدونم تو چه حرارتی میخورنش. آیا روم تمپرچر میخوان یا گرم بخورن یا سرد میخورن، اینو نمیدونم. احساس کنم غذایی که سردش هم خوشمزه است. این الان یه ذره خنک شده، من دوست دارم. یعنی خوشحالم که یه ذره خیلی چربه ولی روغن زیاد داره. خیلی خارالماس سگ لامصب. عالیه. فوشه کرمانی داری میدی؟ اینا رو جای دیگه شنیدم، اینجا دارم پیاده میکنم برات. میا ظاهر شد. سلام. غذا. حرف غذا که شد. مزه کشک نمیده خیلی؟ دقیقاً آدم میبینتش همون مزه رو میده که فکر میکنه. قیافش میده دقیقاً همون مزه است. قیافه و مزهش خیلی شبیه به هم. من تو اول به غذاها اینطور نگاه نکرده بودم. چون که پشت مانیتور مجبور. خب میاد غذای بعدی چیه؟ این غذا معروف ترین غذای کرمانه و اسمش هست بزقرمه. بزقرمه من اینو شنیدم. مثل غذا ملیشونه ایمان. یعنی گوشت بزه؟ با گوشت بز یا بزغاله یا گوسفند درست میشه. کشک و کلی ادویه هم داره و تاریخچه‌اش به هزاران سال پیش برمیگرده. چه خوشگله. خیلی مقویه. یعنی من همینطوری که میبینم لایه اول گرمیه. باید میکس کنیم. یعنی هم بزنیم. کلش یه حالت گوشکوبیه دیگه. یعنی نه مثلا یه جاش کش داره، یه جاش فلان داره. دیگه هر چیزی که دوست داری بخور دیگه. تو مثلا کش دوست داری. خاص و عید و اینا میخورن مثل اینکه. چی میخورن؟ عید. مهمونیای خاص و عید. عروسی‌ها بزقرمه رو میارن بیرون. آفرین. تو هر جایی که دوست داری از هر قسمتیش میتونی بخوری. اون پیاز داغ برنداشتم. پیاز داغ برنداشتم. نه پس تو دوست نداری؟ من که مثلا دست رد به سینه چی زدم که پیاز داغ بزنم فرض. بذار الان بهت میگم که دنیای واقعی. تو الان 45 دقیقه میخوای لقمه بگیری. نه من اصلا آدم لقمه بگیری نیستم. فهمیدم تو زندگی. یعنی غذا رو بذاری لاش. آیتما رو همینجوری برام دارم میخورم. این صبر این که چیزا رو بذارم تو همو خوشگل کنم. بعد وقتی میاد که لقمه درست کنه خیلی حسودی میشه به لقمه‌هاش. همچین خوشگل نمی‌کنم من فقط اینو پر میکنم. مرسی. این خیلی خوبه. دلیلشو فهمیدم چیه. دلیل چی داره؟ خوب بودنش؟ نه اینکه این غذای چیزشونه، معروفشونه. چون خیلی خفنه. واقعا خوشمزه است. نام خیلی خوبه میاد. من نمیتونم بفهمم. جدی بیا امتحان کن. اینو واقعا بیا امتحان کن. خیلی خوبه. نخودم گفتم داره توش. همون نخود احتمالاً. گفتم. یادم نمیاد. من دیگه اصلا اینو دیدم. کشک و ادویه. میدونی مثلا کشک و بادمجون بیسش بادمجونه دیگه. اینو نمیدونم چیه. جنس باحالی داره. خیلی خوشمزه است.
یه چند دقیقه حرف زدم یادم رفت. آره. چون فقط داشتم حال می‌کردم با غذا. یه مزه چجوری توصیفش کنم؟ شبیه چه غذاییه؟ شبیه کشک بادمجونه؟ شبیه کشک بادمجونیه که فقط بهتره خیلی به مراتب از کشک بادمجون عادی. آخه تو کشک بادمجون دوست نداری، الان داری خیلی. بیا تو امتحان کن، تو که کشک بادمجون دوست داری، بیا دقیقاً این امتحان کن. چجوری بدم اینو الان بهت؟ خوشمزه نیست خیلی؟ مزه کشک بادمجون میده یا نه متفاوته به نظر از کشک بادمجون؟ مثل کشک بادمجونه ولی بهتر، تکمیل‌تر. احساس می‌کنم کشک بادمجون می‌خواست این باشه ولی نمیتونه. این غذاییه که دوست دختر کشک بادمجون بهش میگه نگرانش نباش. دیدی اینا رو تا حالا؟ این میم‌ها رو دیدی؟ دوست دختر کشک بادمجون بهش میگه نه نگران بزخورمه نباش. ولی باید باشه چون که این خیلی بهتر از کشک بادمجون. بز نیست ولی نمیدونم تو چیه، شاید بز باشه. زیاد نمیخواستم بز بخورم. خب دیگه الان خوردی. من که برام فرق نمیگم. الان که ولی بوزه احساس کنم نظر داره عوض میشه. نه واقعا تا قبل از اینکه بوزه چه فرقی می‌کرد؟ شاید دوستم باشه. فکر کنم بز نیست چون که بز تابلوئه که بزه. آره بز معمولا بز خیلی تابلوئه که بزه. تابلوتره آره. یه ذره مزه بزی میده. آره. این به نه. بز دوستش داشتی یا نه؟ چرا اینجوری؟ اونقدر دوستش نداشتی احساس می‌کنم. خوشمزه بود. اونقدری که تو تعریف کردی شاید واقعا کشک بادمجون نباید نگران باشه. نسبت به کشک بادمجون کدوم بیشتر دوست داری؟ برو بیرون. برو بیرون. واقعا خوشمزه بود جدی. ولی کشک بادمجون بیشتر دوست داری؟ خب من کشک بادمجون خیلی زیاد دوست دارم. مثلا همین. من یادم من کشک بادمجون داریم اینجا؟ نه الان نداریم. من باید بغل به بغل بخورم ببینم پشت چیه پشت. اینا. آره میز به میز. سینه به سینه. خب میاد غذای بعدی چیه؟ این غذا اسمش هست چلو گوشت زرندی. گوشتیه میبینی؟ زرندی؟ معلومه اصلا برای شما خب داره میچه راستی تو زرندی آره تو روغنه فکر کنم. آره. خیلی ساده است ولی خیلی مقوی و انرژیزا. خیلی مقویه. گوشته بود یعنی تو خیلی خوشحال سر الان گوشته. آره ولی من تو روغنه تا اینجای کار داشتم فکر می‌کردم کرمان زیاد اهل گوشت نیستن مثل کرمانشاه که خیلی گوشت داشتن. گوشتاشون چیز نیست، چرا خاموشه. چرخ شده توی غذا. اینه که این دیگه چراغش روشنه. برنجش یکی از خوشبوترین برنجاییه که تا حالا بو کردن. خیلی. غذای مجالس رسمی و اشرافی خیلی خوبه. اشرافی. آره دیگه معلومه دیگه زرندی دیگه. زرندی شبیه فامیلیمه. زرندی میتونم بعد دیگه بذارن. من همیشه تو مرسینا اشتباه خیلی وقت من استفاده می‌کردم زرندی. همیشه مثلا سوال بود که چطور ممکنه. همه کرمان بودن و دیگه زرندوزا زرندی. من برای خودم بکشم بعد اولین حرفی که بعدش همیشه به میزدن که زراتو کجا اندوختی همیشه یعنی کل زندگی میاد جواب پس دادم سر این موضوع. خب کجا اندوختی؟ بعد همیشه اینجوری که نه مثلا نه جایی نندوختم زرام. من برنجشو خیلی خوشم اومد. حالا بخور شاید فقط گوشو دوست داری. صبر کن. چرا بعد از برنجش صورتی رنگه چجوری اون کارو کرده؟ احتمالاً بردار گوشت بردار. آغشته با آلوالو. چقدر روغن داره مگه میشه؟ ببین مقدار روغنی که داره من میتونم 1 ماه با این روغن زندگی کنم. دوش بگیری. غذا خوردن دیدی من یه دونه استخوان کشیدم تو چجوری داری چیز می‌کنی؟ تو مهمونیام همین جوری آره. من از خودم میکشم میام بیرون دیگه. بریم. گوشتش خوشمزه است. گوشتش خیلی خوشمزه. خیلی خوشمزه است. جدی؟ بمب گوشته. بمب. و ساده بودنش لذت نمیبری که فقط برنج و گوشته. اصلا چرا بیشتر از این چیزی بخوای؟ خیلی ذره گوشته شور نیست؟ دوست دارم من یه ذره نمکی زیاده. شور نیست، یه ذره نمکیه. فکر کنم به خاطر چیزی که درش آغشته شده یعنی خود کار دیگه. 10 از 10. واقعا خوشمزه است. مزه قرق قروت میده. مزه قرق قروت یه ذره شورترش هست، شاید به خاطر همونه قرق قروتشه. این با غذای چیزشون باشه. اصلیشون. غذای اصلی بعد به جای بزقرمه این باشه. خیلی داری با کرمان حال می‌کنی. خیلی. هم بزقرمه رو خیلی خوشم، همین رو خیلی خوشم اومد. بریم غذای بعدی؟ نه با زبون بریم غذای بعدی، بریم غذای بعدی. بده غذا. خب غذای بعدی چیه؟
یکی از متفاوت ترین آبگوشت‌های ایرانی به اسم آبگوشت زنگی آباد. زنگی آباد با گوشت گوسفند، نخود، عدس، سیب زمینی، پیاز و رب گوجه پخته میشه. چیش متفاوته؟ ادویه‌های محلی مثل آخه گفتش یکی از متفاوت ترین. الان میگن یه از صف کن. زیره داره. ادویه‌های کرمانی مثلا زیره و اینا خیلی تو غذاشون استفاده میکنن. یه ماست هم بهمون دادن، ماست کرمانی که توش مثل که خرما و خیلی کرمانی ها گرمی میخورن. آره چجوری شما؟ برای بچهای گرمی بازی هم. چجوری میتونی؟ البته فکر کنم ماست با غذا قبلیه میخوردیم، به این قضیه زیاد نمیاد. حالا تو بیار من میخورم، بهت نشون میدم. اینا بکوبیم؟ نه آبگوشته، هر جوری که آبگوشته. نه من میخوام همینجوری بردارم. اوه این چیه اون برای تو؟ سیب زمینیه. سیب زمینی داره؟ نه دیگه اون گفتی اون برای منه. نه اگه سیب زمینی داره میخوام. مرسی. ببین این قشنگ نشون میده که تو آبگوش خور نیست. نون خشکارم میخوای بریزی. حواسم نبود. تیلیت. ولی قبول کنید که غذاهاشون روه. رو یعنی چی؟ یعنی شله. آره غذاهاشون آره همش آب یه آبی توش داره. آره جز اون گوشته اونم توی روغن بود. اونم رو بود. بریم. بفرمایید. وای شیرینه چرا؟ شیرینه؟ یه شیرینی داره. پس به داره توش، چون میدونم بعضی جا به میزنن ولی به داره. من مزه‌شو خیلی دوست دارم. میدونی خیلی یاد چی میندازه منو؟ تا حالا کوفته خوردید؟ کوفته توی سسیه مزه و سسه رو میده که کوفته مثلا میریزن روی کوفته. دیدی روی کوفته یه سسی میریزن؟ آره میدونم آب گوشت و این چیزاست. مزه اونو میده. خیلی جالبه. شیرینیش برای مثلا 5 ثانیه اول بود. دیگه انقدر مزه های دیگه هست که اون شیرینیه رو احساس نمی‌کنی. من شیرینی نمیفهمم زیاد توش. واقعا میگی؟ ترشیش هم میگم میخوام. ببین دارم فکر می‌کنم که این سیب زمینی است و به. تو از این خوردی؟ نه اونو هنوز نخوردم. من اولین خوردم این بود. فکر کنم اینه که این بهه. اشتباه دارم میکنم؟ شاید اونی که تو داری میخوری بهه. این برای من سیب زمینیه. نه برای من سیب زمینیه. ترشیش با زیره است. کلا زیره خیلی استفاده میکنه. ترشی بخور خیلی خوشمزه است. من خیلی با آبگوشش حال کردم. مزه‌اش متفاوته. نه اون خیلی متفاوت نیست به نظرم از آبگوش خودمون. خیلی نیست، خیلی شبیه. به نظرم سبک‌تره. بیشتر چیزی که میتونم بگم سبکه. شاید دلیل سبکیش به اینه که نکوبیدیمش. هنوز نکوبیدیش. اگر اینو کوبیده بودیم و همه چی با هم میکس شده بود، آره شاید همون سنگینی آبگوش میشد. چربی ایناشو من میبینم اینا هنوز کوبیده نشده. شاید من میکوبیدیمش، نمیدونم. دیگه به حساب تو دهنت میکوبیش دیگه. آره دیگه من تو دلم دارم میکوبم اینو براتون. مال منم آغشته کن. به آغشت. مرسی. یه مزه‌ای داره. این شیرینه. خیلی خوشمزه است. ماست بمبه. ماست خیلی خفنه. نعنا و کشمیش و خرما و گردو و اون خرما داره. آره خرماش خیلی خرمای ایسته که من تا ندیدم تو ماست کسی بزنه و به نظرم ایده خیلی خوبیه. من از ایده خرما تو ماست خیلی خوشم اومد. ماست خرما و اصلا مال شیرازیاست. بعید میدونم. ماست خرما اصلا وعده غذایی محسوب میشه. جدی داری میگی؟ یعنی ماست خرما میخورین؟ ولی این خرماش کوچیک بود. ما خرمایی که میخوریم خرما فقط هستشو در میارن میزنن تو ماست میخورن. ولی این خب خیلی مخالفات دیگه داشت. اون فقط ماست و خرماست. ایده باحالیه، من تا نخورده بودم. نوکرتم دیگه. تمام ایده های برتر از شیراز میاد. خب میاد. رسیم به دسرا، درسته؟ رسیم به گل کار. 3 تا دسر جلوتونه. چنگمال، کلمپه و مسقطی سیرجانی. این کلمپه است نه؟ اون کلمپه است. آره خوردینش قبلا. چنگمال و مسقطی سیرجانی. احتمالاً اینم مسقطیه دیگه. بله. خب مسقطی مگه چیز نیست؟ خب یه شیرینی خونگی کرمانیه که با آرد و روغن حیوانی و شیره خرما درست میشه. همه این مواد رو با دست اینجوری میگیرن قاطی میکنن، برای همینم بهش میگن چنگمال. انقدر مقویه و انقدر سیر کننده است که صبح مثلا مام بابا بچه‌ها می‌خواستن برن مدرسه بهشون چنگمال میدادن که تا آخر روز سیر بمونن. بچه‌ها چقدر قانعی بودن بچه‌هاشون. کلمپه که قبلا هم خوردینش معروف ترین شیرینی و سوغات کرمانه که از یه خمیر نرم درست میشه که وسطش خرما و گردو و دارچین و هندو. چقدر خرما استفاده میشه در کرمان. خرما خیلی دوست دارم. بعدم با مهرای سنتی روش نقش میزنن. شاید درختای کرمان چقدر نخل دارن. نخله.
چه جور آب و هوایی داره کرمان؟ خشک و الکی از خود. اینه کی چی بود؟ مسقطی؟ مسقطی یکی از شیرینی‌های سنتی شهر سیرجان و استان کرمانه که به بافت نرم و لطیفش معروفه. البته شیرازه واقعا. تو آب حل میکنن و با شکر، گلاب، زعفرون، روغن یا کره میپزن. بعدم برش میزنن و با خلال بادام و پسته تزیین. به به. چایی هم داری. به به. باریکلا. بریزم برات. پنپا. دم کرده؟ نمیدونم. حالا بریز اگه نشد. خوبه. خیلی وقت این لیوان رو ندیدم. اگر که شیرازی‌ها، حالا من نمیدونم، میدونم داریم کرمانه میریم، ولی خب شیرازی‌ها به چایی که اینقدر رنگش کم باشه میگن آب ترتره. ایمان نمیتونی یه جا بشینه و در مورد شیراز حرف نزنه. من تو عمر دارم من رپرزنت کنم شیراز. همه چی باید با شیراز مقایسه کنه. خب مسقطی که مال شیر اصلا دیگه درش حرفی نیست. برای سیرجانه این آقا ایمان. مسقطی شما اصلا این شکلی نبود. نه خب اینو فقط کاد نزدن دیگه، میدونی؟ از کدوم شروع کنیم؟ من کلمپه رو میتونم بردارم اینو بخورم. میخوای نصف کنیم کلمپه رو با هم یا فکر کنم میخوای بخوریم کلمپه کامل رو؟ ممنونم ازت. کلمپه خیلی باحاله. اسمشو دوست دارم کلمپه. میدونم توی زیره داره نه؟ فکر نمی‌کنم. هل. مزه کلمپه میده. اولین بار چای داریم. آره. با هم می‌داشتیم همیشه. نمیدونم چرا نداشتیم. خوشحالم که داریم. خرما، هل، خوشمزه است. کم شیرینه. کم شیرینه، خوبیش اینه. ولی خوب گرمه. یعنی من میبینم این قشنگ ته گرمیه. من دارم میبینم بابل جوش. یه بابایی داره از اینجا در میاد یواش یواش. چنگ مالو بیاریم. برو چنگش بزن. نگفته بودن که بچه‌ها چند تا از این میخورن تا سیرشن برای کل روز؟ شما اگر بودید میگم 6 تا بعد می‌خوردی. آقا صبر کن. مزه همون توی اینو نمیده؟ خرماست دیگه دوباره نه؟ همین مزه چیزی که داخل اینه رو میده. انگار مثلا اینو میکنن توی این. خیلی خوشمزه است. اینو بیشتر دوست داشتم. این یه مزه خاصی، یه ذره آره این اصیله دیگه. مزه جالبی داره این. یه ذره میوه‌ای‌تر انگار، یه ذره تازه‌تر. آره مزه خرماش دیگه خیلی. اون با هل یه ذره. آره اون خیلی دقیقاً فرقش اینه. اون خیلی هل غالب بود، این هلش کمتره خیلی. کم غالبه این. چرا مثلا نشه باشه. اگرم داره خیلی کمتره. آره دیگه رفتی تو مسقطی ها. این مثل ژله است. آره دیگه. گفتم فقط تفاوت چیزایی که من برمی‌دارم. ایمان رو می‌بینی خیلی خوبه. که 100% ما شیراز. این خیلی شبیه مسقطی که خوشمزه است ولی نه خیلی شبیه. خوشمزه‌تر از مسقطی‌های دیگه که تا حالا خوردیم. آره تو تا حالا خوردی؟ آره خوشمزه است واقعا. خیلی خوشمزه است میگم، واقعا خوشمزه. مزه گلاب میده، بس همین خیلی دوستش دارم فکر کنم. خیلی مزه گلاب و زعفرون و اینا میده. آره روش یه چیز پودر گله، گل، گردو، پسته، از اینجور چیزا روشه. خیلی خوشمزه. این خیلی خوشمزه بود. عجب چیزی بود این. من از بین همشون اول این، بعد کلمپه، بعد واقعا داری میگی؟ نه من اول به عنوان غذای کرمان نیست، ولی خب مسقطی، بعد چنگمال، بعد کلمپه. دقیقاً که مسقطی رو دوست داشتم، انقدر اینکه انقدر جدید بود هیچ شهر دیگه‌ای نخوردم همچین چیزیو. نرفتم. انقدر مزه جدیدی بود که خیلی حال کردم. یه ذره اگر که دیدت رو نسبت میگن اصلش هم برای سیرجانه. خیلی حرفایی میزنن. ولی اگر که قرار بود جایی باشم و بین یکی از اینا انتخاب کنم، کلمپه رو برام داشتم. راحت و هولگون. آره مثل کلوچه از خوشم میاد و اسمش هم دوست دارم، کلمپه. خیلی اسم باحالیه. آره کلمپه قشنگه. آره اینو با خیلی با جربوزه باشی اینو برداری. همه شیرینی‌ها رو من نسبت به خواستگاری بهش نگاه می‌کنم. اگه تو خواستگاری بود کدومو برمی داشتی؟ کلمپه. آفرین. راحت تره. آره اون دو تا یه اون سخت. بعد الفا باشی. آره. خب رسیم به بخش سخت امتیاز دهی. بعد جمع‌بندی کنیم چیزایی که خوردیم و حسایی که امروز داشتیم. حسای خوبی داشتیم. من غذاهای اصلی رو خیلی دوست داشتم، مثل خورش زرندیه رو دوست داشتم، بزغرمه رو دوست داشتم، آبگوشت رو خیلی دوست داشتم.
بزقرمه رو دوست داشتم، آبگوشته رو دوست داشتم، خورشته یه ذره برام شور بود دیگه همون. دسراش با اینکه خیلی خوشمزه بود ولی هنوز به پای کیک یزدی نمیرسه واسه من. اورجینال یعنی چی نبود؟ نمیتونی نسبت به اینکه همه چی الکی میگی شیرازه بعد بگی بقیه جاها اورجینال نیستن. شما بپرسید از بچه‌ها تو کامنت بپرسید آیا مسقطی برای شیراز هست؟ من نسبت به کیک یزدی مقایسه میکنم همه شیرینی‌ها. چه کیک یزدی بهترینی که خوردم. هی مقایسه میکنم نسبت به اون. خب کلمپه به خوبی عددی تو بده. وایسا. پیش غذاهاشم جفتشون آشگونه بودن. رو بودن. با اینکه دوست دارم ماسته از همه غذاها بهتر. اصلا ماسته به هم نفوذ کرد و من رو آدم بهتری کردم. باور کن، یعنی قبل اینکه بیام یه آدم دیگه بودم، بعد ماست یه آدم دیگه ایم. دو تا آشای اولش من زیاد آشپاز نیستم ولی خوشمزه بودن خیلی. اونی که خیلی مزه کشف ظهر زمستون و ظهر تابستون رو رفتیم. نمیدونم در کل خیلی دوست داشتم. منم مطمئنا دوست داشتم. بیا 3 2 1 بگیم. تمام غذاهای کشورمو دوست دارم. 3 2 1 875 خیلی خوبه. 875 عدد خیلی خوبیه. جمع شب میشه. من 9 خورده ای بشه دیگه. 9 و 1 9 و 12 گرفت. 9 و 12 جمع امتیاز کرمان. توی لیست اون اگر نگاه کنید فکر کنم بالاتر از یزد، فکر کنم آخرینی که داشتیم 9 و 1 یزد بود. آره یه دونه پایین‌تر از اصفهان فکر کنم. لیست مجازی اون قوی بود. غذاهاشون قوی بود. کاش بچه‌ها بتونن امتحان کنن. خیلی خوشمزه بود. آره واقعا. مطمئنم تو کلی غذای دیگه کرمان هست که امتحان نکردیم. البته مثل همه شهرهای دیگه که داریم. مطمئنم شیراز هنوز که هنوز تو داری قولش من میزنی. من نمیزنم. مادرم بسیار ناراحتن از امتیاز شیراز و میخوان دوباره شرکت کنن. واقعا هر قسمتی که میگیریم تهش در روی حرف زنی که پشی اولین بارمون بود. آره. نوب بازی در آوردیم. دوست دارم کل لیستو پاک کنم مثلا از اول. خب بچه‌ها امیدوارم که شما مثل ما امروز کلی چیز جدید یاد گرفته باشین. چی مثلا؟ بچه‌ها کلی غذای جدید مثل ما یاد گرفتن. شاید خیلی‌ها مثل ما کرمان نرفته بودن، غذای خوشمزه اونجا ندیده بودن. هر دفعه ما این ویدیوها رو میگیریم من تازه میفهمم چقدر فرهنگ غنی داره کشورمون، چقدر غذاهای گوناگون و باحال و رنگ و رنگی داره که من واقعا لذت میبرم. بچه‌ها خیلی دوست دارم کامنت‌های بعدی سریام واسط میارم شکل یک مسقطی شیراز برات. خیلی دوست دارم. بای بای. ایمان دوربین جدید رو دید واسه اولین بار پیداش کرده. کنجکاوه. این گاو کوهی